خیلی خوش اومدید به منطقه 5 شهرداری تهران، محله کن. قرار امروز از دو تا از امامزاده‌های محله کن و همچنین باغات و پوشش گیاهی که توی خود محله کن بوده به عنوان یکی از قدیمی‌ترین محلات و ده‌های اطراف تهران بازدید داشته باشیم. یک مسیری هستش، پیاده روی میکنیم، قدم میزنیم، از امامزاده محمد میریم سمت باغات محله کن و بعد از اون هم سمت امامزاده شاهی. یک تاریخچه خیلی کوتاه از محله کن خدمتتون بگم، حالا توی مسیر هم تیکه تیکه توقف میکنیم همراه با تایمی که برای عکاسی دارید ادامه این تاریخچه ها رو خدمتتون عرض میکنیم. محله کن در شمال غرب تهران قرار داره. یکی از محلاتی هستش که از لحاظ موقعیت طبیعی برای تهران خیلی حائز اهمیته. تهران، خود کلمه تهران به معنی حالا دو کلمه تهران، یعنی یک قسمتی که گرم هستش از لحاظ آب و هوایی، یک محله از لحاظ آب و هوایی گرم، اما در حومه تهران باغاتی که وجود داره بحث آب و هوایش خنک‌تر و یک اختلاف دمای خاصی رو داره و کاملا ملموس هست. شما توی تهران الان توی مرکز شهر باشید فکر می‌کنم از گرما دارید خودتون رو باد می‌زنید مسلماً، اما الان توی باغاتی که توی کن هستیم می‌بینید هوا چقدر معتدل، زیبا و قشنگ و دلنشین هستش. یکی از خصوصیات دیگه محله کن بحث پیاده راه‌ها و بافت قدیمی محله هستش که به همون صورت حفظ شده. اکثر مردم کن از لحاظ درآمدی توی حوزه درآمدیشون بحث کشاورزی و زراعت بوده. قدیم به صورت حالا کاشت‌های گندم، دیم. از لحاظ باغ‌هایی که اینجا وجود داره اومدن بحث کشاورزی. بعد از گذر زمان ایجاد شدن اون سفره‌خونه‌ها، باغ‌ها و سفره‌خانه‌های سنتی که توی محلات حالا فرهزاد، کوهسار که حالا اینجا هست و خود کن ایجاد شد، یک مقداری از لحاظ بحث گردشگری خوراک هم مورد توجه قرار گرفته. امامزاده که الان روبروش هستیم آستان مقدس امامزاده محمد هستش. تقریبا میشه گفتش که 5-6 سال هستش این امامزاده محلش بازسازی شده. یکی از امامزاده‌های قدیمی محله کن هست. توی محله کن یه چیزی حدود 17-18 تا امامزاده وجود داره. حالا کن گذشته و حالا کن کنونی که مقدار کوچیک‌تر شده به خاطر حالا بخش‌بندی‌هایی که انجام شده و یعنی از سمت غرب تا سمت شهر قدس این محله گسترش داشته. یکی از دلایل شکلگیری محلاتی که حالا به این صورت هستن، توش تمدن ایجاد میشه، داخلش سکونت ایجاد میشه، وجود آبراه‌ها هستش. یعنی اکثرا در گذشته آبراه‌هایی که وجود داشتن در حومه این آبراه‌ها می اومدن حیات و زندگی ایجاد میکردن. گذاشتم گفتم آب مایه حیات و زندگانی است. یکی از دلایل به وجود اومدن اینجا هم وجود آبراهی هستش که داخل محله کن هست، وجود آب و هوای خوب و همچنین ایجاد باغ‌ها و درختکاری هایی که اینجا انجام شده در گذشته. قدمت محله کن چیزی در حدود 2000 سال هست، اما تمدن بشر از لحاظ زندگانی توی این محله بر اساس اسناد تاریخی ممکنه بیشتر از این موضوع باشه، چیزی در حدود 1400 سال برآورد شده. اگر در تو تاریخچه خود کن سوالی هست که در خدمتتون هستیم، اگر نه بریم داخل امامزاده. توی امامزاده ها قبل از اینکه وارد بشیم این نکته رو خدمتتون عرض بکنم. اکثر امامزاده ها علاوه بر خود بقعه، خود اون ملک امامزاده، خود اون زری، یک سرداب در زیر اون زری هستش که محل دفن اون حالا امامزاده اون شخص هست. روی اون میان این زری رو قرار میدن. به مرور زمان این ارتفاع افزایش پیدا میکنه، بعضیا میان این سرداب رو حفظ میکنن و بعضی ها هم نه، روی اون محل فقط میان اون ذریح رو قرار میدن. توی اکثر امامزاده ها و بقعه هایی که قدیمی هستن و میبینید خود ذریح دقیقاً قبر هم سطح نیستش، با اختلاف ارتفاع 1-2 متر نیستش، مسلماً قبر پایینتر هستش، مدفن پایینتر هست. روی اون میان یک ذریح یا یک حالا قبر چوبی در گذشته، حالا امروز میان سنگین رو استفاده میکنن. داخل امامزاده ها اصولاً محل دفن افراد مختلف بوده، همینطور افراد معمولی و افرادی که حالا یک مقدار بزرگتر و از لحاظ منش ریش سفیدتر بودن اصطلاحاً. داخل امامزاده هرچی به قبر نزدیکتر میشیم، اگر افرادی که دفن هستن مسلما مقربتر بودن، مسلما افرادی بودن که حائز اهمیت بودن، ریش سفید اون محله بودن. این رو توی حالا محلات خودتون، توی روستاهای خودتون هم اگر رفته باشید این موضوع رو میبینید. مثلا یک کسی رو میخواد داخل خود فضای امامزاده دفن بکنن خیلی مشکل، اما یک بزرگ خاندانی باشه، یک بزرگی باشه، خیلی راحت‌تر میتونن این کار رو انجام بدن. میان نزدیکتر به محل دفن انجام میدن.
امامزاده ها همراه خودشون مثل حمام ها، مثل سقاخونه ها، مثل تمامی اینها یک سری املاک وقفی داشتن برای اینکه بتونن خرج اون مکان رو ازش در بیارن. در قدیم سقاخونه ها میومدن در کنار چند دهن مغازه، حمام، اینها رو میومدن کنار این سقاخونه ها وقف میکردن. برای امامزاده ها هم همین موضوع هستش. حالا امامزاده هایی که در کنارشون باغ هست میان باغ رو به عنوان محل وقفی انجام میدن که بتونن اون خرج و مخارج امامزاده رو علاوه بر اون نزولاتی که بهش تعلق میگیره از طریق اینها جبران بکنن. توی امامزاده هایی هم که حالا باغ نداشتن یا اینها میان مغازه، دهنهای مغازه‌ای توی بازار یا یک ملکی رو وقف میکنن که درآمدزایی بکنه و از اون درآمدزاییش بتونن هزینه‌های امامزاده رو بدن. این باغ رو پله پله میکنن، قسمت شیب بالای اون پله رو برمی‌دارن میریزن داخل قسمت گودی زیر همون شیب. میاد چند تا پله بستگی به شیب اون زمین این کار رو انجام میدن که بتونن داخل اونجا کشاورزی بکنن، بتونن داخل اونجا درختکاری بکنن. این چوب‌های آبی هم که می‌بینید آبراهای اصلی باغ‌ها هست. الان کسی که می‌خواد این باغ بالا رو آب بده هیچ موقع نمی‌تونه از این جوب استفاده بکنه. بالاترین قسمت باغ‌ها 100% بالای باغ هم یک آبراه هستش. بعد این می‌اومدن از سنگ و خاک و شن و اینا جلوشو مسدود می‌کردن. الان نه، پمپ هم نه. با یه سری کشویی‌های فلزیه. دیدید 100% یه سری کشویی آهنیه. توی بعضی از مسیر اگر دقت بکنید ممکنه ببینید این موضوع. کشویی رو میذارن توی تهران هم اگر دیده باشید جلوی جوب رو دیدید میان میذارن، کارتون میذارن، چوب میذارن که آب بیاد بالا داخل جوب، داخل باغچه‌های کنار جوب. اینجا هم از همین طریق استفاده می‌کردن. کشویی رو میذاشتن مثلا برای باغ به وسعت مثلا 5000 متر کلا 10 دقیقه آب داره اون باغ. 16 دقیقه آب داره. دبی این آب بسته به این رودی که الان داریم می‌بینیم خیلی دبی بالایی هستش، یعنی 10 دقیقه آب بیشتر از حتی ترک کردن یک باغ 5-6000 متری هست. الان ساکنه. چرا؟ به خاطر اینکه الان توی این مسیر نیست، توی مسیر دیگه داره این آب میره. یه جایی داره آب. آره، یکی قسمت دیگه داره این آب رو میگیره. بعد آب هم طوریه که اصولا 10 روز به 10 روز این آب رو میگیرن. یعنی هر 10 روز نوبت آب شخص مقابل میشه. یک آبیار داره، میان قبل از اینکه بخوان آب رو تقسیم بکنن این آبیارهای هر قسمتی از باغات کنار هم دیگه میشینن، میگن خب آقا باغ فلانی مثلا 15 دقیقه آب داره، هر 10 روز مثلا این 15 دقیقه آب برای این اولین آبی که مثلا دارن میگیرن بهش میگن آب میج، یا میاد بعد از اون آبها تغییر میکنه اسامیشون تا میشه آب اصلی که میفته توی اون تایم. بسته به آب و هوا زمان تقسیم بندی آب تغییر میکنه. اصولا تا اواسط اردیبهشت توی بعضی از قسمت‌ها آب اصلا تقسیم نمیشه. بعضی از مواقع هم میبینید قبل از عید آب رو تقسیم میکنن، به محض جوونه زدن به خاطر کمبود آب و گرمی هوا شروع میکنن آبیاری کردن. هر 10 روز به 10 روز به خاطر اینکه حالا اون فاصله زمانی بین آب خوردن درختان ایجاد بشه میان این کار رو انجام میدن. بعضی از مواقع هم میان اون رو تقسیم 2 تا 5 روز میکنن، میان مثلا نصفش رو توی این 5 روز میگیرن، نصفش رو توی 5 روز دیگه. خواهشی که ازتون دارم تو راه که میریم الان 2 تا سنجاب مثلا ما تو راه دیدیم، سعی کنیم مقدار با سر و صدای پایین‌تر که هم پرنده ها بتونن احساس امنیت بکنن بخونن، همین که حالا اگر حیوانی چیزی داشته از کنار اون رد میشد با آرامش این حیوان از کنار اون رد چه بتونیم ببینیمش. شکار نکنید. نه، سر و صدا بکنیم یک، چون اومدیم توی زیستگاه اونها، توی زیست بوم اونها هستیم تقریبا. درست الان منطقه است آقا، یه منطقه‌ای که شخصی، باغاتی هستش که شخصی، اما به هر حال یک سری حیوان‌ها دارن توی منطقه زندگی میکنن. برای همین مقدار آرومتر سر و صدا بکنیم، آرومتر صحبت بکنیم که اگر هم شما یک جا ثابت بشین میبینید خیلی از حیونا میان نزدیک شما وای میستن که اون حیونا اذیت نشن، به اون آسیب نزنید. یه ذره منسجم‌تر هم حرکت کنیم که موقع گم نشیم تو کوچه باغا. بفرمایید. چه باحاله. راه آبیار هستش. کنار تمامی رودهای اصلی یه مسیر آبیار هست.
داخل باغ شخصه، اما به هیچ عنوان شخص نمیتونه راه ببنده، مسدود بکنه. مثلا الان باغ بالای آبشو گرفت، تموم شد، میخواد باغ پایین بگیره، آبیار باید بیاد دنبال اون آب، از این مسیر حرکت میکنه میاد اون مسیر قبلی اگر باز باشه مسدود میکنه، همراه آب میاد تا برسه به باغ خودش. این مسیر رو هیچ موقع اجازه بستنش رو ندارن که بگن آقا تو از تو جوب برو. این مسیر میفهمین دیگه، این مسیری که الان ما داریم داخلش میریم. مشکلات مناطق زیاده دیگه، تخصیص نمی‌کنه. ردیف هجومی کردیم. آی بزرگی در تو این باغ حالا توسعه‌ای که بود در اینا در خدمتشونیم یه چند دقیقه رو بسم الله الرحمن الرحیم. خیلی خوش آمدین. مرسی. امیدوارم که بهتون خوش بگذره و یه عذرخواهی بکنم چون بعداً ما این کوچه‌هایی که می‌ریم بنبست مجبوریم برگردیم و شاید خسته کننده باشه، ازتون عذرخواهی می‌کنم. این کوچه که الان اسمش هم از آسیاب، اینجا یه آسیابی بود، آسیاب آبی که در واقع همونجا که آب داره می‌جوشه اینجا در واقع این است در کلام اثر ازش. این منطقه این باغ معروف به باغ حاج‌باشیه. اینجا در واقع یکی از بزرگان کم بودی که پادشاه‌های قاجار می اومدن اینجا اتراق میکردن، حالا یه هفته 10 روز و در روز میرفتن توی کوه‌ها شکار و بعد می اومدن اینجا استراحت. که این ساختمونی که الان اینجا هست اجازه یعنی هماهنگ نشد، بیشتر اگه میشد قبلش هماهنگ می‌کردیم. آب انبار قدیمیش هستش که حتی هنوز استفاده نمیشه ولی شکل شمایلش هست. اون ساختمان‌های قدیمی به حوض و استخر و آبنما اینجور که این آب هم میومده که این آب تقریبا میشه گفتش که همیشه در طول سال جاریه، میاد تو این باغ میرفته، برای همین حالت خوشنشینی داشت. الان این آب راه داره به این باغه؟ بله، از اون آبی که اونجا دیدیم درختی که بله بله میاد تو همین باغ و نهایتا میره از اینجا میاد بیرون که بعد تقسیم میشه توی باغایی که اینجا خیلی بزرگه داخلش، درسته؟ بله تقریبا بزرگ. البته حالا دیگه ورثه‌ای شده، تقسیم شده به اصطلاح یه قسمتش دیگه دست نخورده. این بازموندهشه پس. یعنی مال ورثه است ولی ورثه دادن دست یه نفر داره نگهداری میکنه دیگه. جالب بود، مرسی. ممنون از سلامت. مثلا توی محله کن از لحاظ معماری سقف اگر بخواید دقت بکنید اکثر خونه هایی که توی این محله هست شیروانی هست، شیروانی های حلبی با شیب کم. یعنی از لحاظ بارندگی بارون محلی بوده که بارش بارون زیاد بوده، اما از لحاظ بارش برف کمتری داشته. به خاطر همین اومدن شیروانی حالا حلبی، اون زمان دیگه نبود ورقای گالوانیزه و نمیدونم ورقای مختلفی که بخوام برای شیروانی استفاده بکنن. پیهای کاهگلی، خشتی، سقف‌ها با تیرهای چوبی، حصیر، روش هم کاهگل. در بعضی از جاهای این سقف دیده میشه، اما اکثر جاهایی که هست با شیروانی‌های حلبیه. این نشون دهنده این هستش که منطقه بارونخیز بوده و از لحاظ بارندگی خوبی رو داشته. اگر حالا دقت بکن چه بازسازی بشه، چه نوسازی بشه، چه بهسازی بشه، تو اکثر خونه ها این رو میتونید ببینید. از جاهای فاخر و قدیمی حالا محله کن هم پل آجوری هستش که توی محله کن بود و امسال عید متاسفانه خراب شد، اما خونه پدری آیت الله مهدوی کنی همچنان توی محله کن باقیه. توی مسیرمون نیست، اما بعداً اگر وقت کردید در بازدید از خونه آیت الله مهدوی کنی هم برید. خواهشی که ازتون دارم قرار مسیر رو برگردیم، یه مقدار منسجم‌تر و سریع‌تر بریم که بتونیم به باقی بازدید برسیم. بعضی از جاها وای میسیم کلا برای عکاسی. ممنونم، بفرمایید. آقای بزرگی ممنونم، بفرمایید. همون خونه یکی نیست که توضیحشو دادن. کوچه باغا خیلی جالبن، البته توی
توی شب خیلی وحشتناک، قاعدتا باید به نظر برسن. ما میخوایم تو باغا بریم، از آقا شاپور خواهش کردیم بیاد اینجا ما رو راهنمایی کنه. بعد ما میمونن بریم. پشت در. خب اگه اینجوری هست ما حرکت کنیم. آره بریم. مامان میاد. سلام. خیلی مخلص. زنده باشید بابا، خوش آمدید. چقدر جالب شانس اینو پیدا کردیم که از توی یکی از این باغ‌ها شورتکات بزنیم، رد شیم از این باغ‌ها. همش از مجاورت باغ‌ها رد می‌شدیم، ولی الان از توی یکی از این باغ‌های قشنگ می‌خوایم رد شیم که مسیرمون یه مقدار کوتاه‌تر بشه که به مقصد نهاییمون برسیم. ایشون به ما اجازه دادن که ما از اینجا رد بشیم. یه آقای باحال و مشتی، منظره فوق‌العاده کن. اینا باغ‌مونده رودخونش رو ببندن که آب بره براش زحمت میکشن. یک شخم زده میشه اونجا، بعد اون پمایی که ایجاد میشه که آب جابجا نشه. آره داخل مسیری که هست اونجا وایسید میتونید از نزدیک حال درخت‌ها رو ببینید. میوه هم بودش، هم گیلاس بود، هم شاتوت بودش. خواهشی هم که ازتون دارم نچینید. الان همگی بیاید بریم اونجا توقف میکنه تا با بقیه دوستان برسن. باش بگن اگه تو اومد در باغ کنی تو دیگه اگه ببخشید. نه واسه چی داریم میریم؟ چون نه میریم اگه خواستید مثلا عکس بگیری. الان تمام اینا کنار دیوار رد میشه. باغش هم خیلی تمیز جدا شده، کرت بندی شده بود. اما میتونید برید داخل بگردید. بعد بیایم بیرون الان دوباره. به خدا قول میدم میام تو میرم میوه. سلام. سلام علیکم. از کجا باید رد شیم؟ از اون ور؟ همونجا میتونیم بریم، اگه بخوایم عکس بگیریم چیزی بگیریم. مرسی. اینا بادمجونه، اینا ریحونه، اون خیاره، اون چی میگن سبزی خوردنه، این تربچه است، اون شاهیه. حسابی حال دارین میکنین. آره دیگه. سبزی کاری و الان این داره میچینه، داره سبزی میچینه که برای ظهری. نوش جان. سلام. خسته نباشید. اجازه هست من بله. خواهش میکنم. ببخشید من میشینم. چقدر این درخت بزرگه. این امامزاده اسمش چی بود؟ شعیب. این درخت بغل امامزاده شعیبه. این هم امامزاده است. بریم دیگه. ببخشید. این هم نمای امامزاده است. جا فضای عبادتیشه. اینجا هم که خب
احتمالا غذا مزه رو اینجا درست میکنن دیگه. ورودی برادران و نه منظر شاهد. این درخت خیلی عجیب غریب بزرگه، فقط ببینید چه ارتفاع عجیب غریبی داره. چند سالشه؟ میگن حدود 1000 ولی نیست. خود قدمت امامزاده برمیگرده به نوادگان امام هفتم، امام ششم. اگر بخوایم اون رو حساب بکنیم میشه حدود 900 سال، 900 تا 1000 سال. چون سال 1000 سال 150 تقریبا 160 این نسل باید شهید شده باشه. الان سال 1400 یه نهایتاً بخوای حساب بکنیم چه 1200 1100. خب بریم کم کم سمت ماشین. بریم. خیلی بزرگه، میگن که حدودا 900 سالشه دیگه. اینجا آستان مقدس امامزاده شاهد. یواش یواش داریم جمع میکنیم بریم سوار ماشیناشیم. فعلا خوبی یه چند دقیقه دیگه نظر می‌ذاریم.